رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. در اتاق رو باز کردم و روی مبل مشکی که روبروی میز خانم مشاور بود نشستم. عینک درشت گردی زده بود و با یه روسری زرد و قهوه‌ای لبای رژ زده قرمز رنگش رو تکون میداد. خب اسما جان، ازت میخوام که کاملا صادقانه با هم گفتگو کنیم تا بتونیم مشکلت رو حل کنیم. مثل این که با شوهرت میونه خوبی نداری. حتما خیلی چیزا تو دلته که بخوای به کسی بگی. من اینجام که بهت گوش بدم عزیزم. توی دلم گفتم عزیزم، خیلی وقت بود کسی منو عزیزم خطاب نکرده بود. البته که عزیزم گفتنهای خانم مشاور هم مصنوعی بود. فقط میخواست طبق درسی که تو دانشگاه خونده بود اعتماد منو به خودش جلب کنه. چاره‌ای نداشتم. تنها کسی که میتونستم غم این چند سال رو باهاش در میون بذارم همین خانم مشاور بود. پس شروع کردم به صحبت. من و شوهرم یعنی نوید، دخترم پسر دایی بودیم. به اجبار خانواده هامون ازدواج کردیم و تقریبا هیچ عشقی بینمون نیست. خانوادهمون از اون سنتی هایی که وقتی 2 تا دختر و پسر همسن تو فامیل به دنیا میاد از همون بچگی اسمشون رو روی همدیگه میذارن و میگن عقد اینا رو تو آسمونا بستن. این شد که من و نوید تو سن 22 سالگی ازدواج کردیم. 1 سال اول همه چی خوب بود، با اینکه همدیگه رو دوست نداشتیم اما حداقل اداشو در می آوردیم. اما بعد 1 سال فهمیدیم که نمیتونیم بچه دار شیم. زندگیمون از اون روز جهنم شد. هر روز دعوا، هر روز سر صدا، هر چیز کوچیک نوید رو اذیت میکرد و بدون اینکه مطمئن باشه که این ناباروری مقصرش منو تحقیر میکرد و هنوزم میکنه. پیش مشاور مشکلات ناباروری دیگه هم رفتین؟ نه، نمیدونم چی تو فکر نوید میگذره که هر بار بهش میگم میتونم ناباروری رو درمان کنم و بی‌توجهی از کنار حرفم رد میشه. هر حرفی رو نمیشه به مشاور زد. من کاملا میدونستم که نوید از این میترسه که نکنه مشکل ناباروری از خودش باشه. از این میترسید که سرزنش هاش رو سر خودش در بیاد. راستیتش منم بدم نمی اومد مشخص بشه که مشکل از نوید تا تلافی تمام دعواهای این 4 سال رو سرش در بیارم که اینطور. امان از مردهای مغرور. با علامت سر حرفش رو تایید کردم. از سکس باهاش لذت میبری؟ چون لذت بردن از سکس و به ارگاسم رسیدن زن هنگام سکس یکی از شروط بارداریه. با شنیدن جملات مشاور چشمام به یه نقطه خیره شد و به فکر فرو رفتم. خاطره اولین سکسمون توی ذهنم مرور شد. عروس کشون تموم شده بود و مهمونا رفته بودن. میدونستم که امشب نوید به دختر بودنم پایان میده. قلبم تون تون میزد، حتی تندتر از وقتی که باهاش به زور میرقصیدم. رفتم تو اتاق و با همون آرایش عروس دامن لباس عروسم و جمع کردم روی تخت نشستم. آینه روبروم بود و به چشمای عسلیم، آرایش ساده و موهای لخت بلندم خیره شده بودم. نوید چایی گذاشته بود و حداقل تا 1 ربع دیگه وارد اتاق نمیشد. زل زدم به آینه و دوباره غرق در خیال شدم. نوید با همون کت و شلوار عروسی وارد اتاق شد. دست نوازشی به سرم کشید و از روی تخت بلندم کرد. لبهاش رو به لبهای قرمزم دوخت و آروم من رو میبوسید. چقدر دوست داشتنی شده بود. دستهامو بردم توی موهاش و سرش رو بیشتر به سرم فشار دادم. نمیدونم چرا ولی توی اون لحظه عجیب دوستش داشتم. نمیخواستم 1 ثانیه هم لبهاش از لبهام جدا شه. با حرص لبامو میخورد و من عاشق این شدم که عاشق خوردن لبامه. دستشو برد پشت سرم و زیپ لباس عروسمو باز کرد. کمکش کردم تا لباسمو در بیاره. چند لحظه‌ای براندازم کرد و اومد سمتم و هلم داد روی تخت و به پشت روی تخت خوابیده بودم که با هم رابطه داغی رو برقرار کردیم. اسمای قشنگم، عاشقتم، بهترینم، میخوام همیشه پیشم بمونی نفسم. نوید، عاشقتم، میمیرم برات. بوسه کنان به بغلش رفتم و با اشوه تمام میبوسیدمش. تو همین فکرها بودم
که با صدای خانم مشاور به خودم اومدم. بله خانم مشاور، از سکسمون لذت کافی رو میبرم و به اورگاسم هم میرسم. خیلی عالیه. ببین، با اینکه غیر قانونیه و برای آزمایشات باروری باید همسرت هم حضور داشته باشه، من هماهنگ میکنم که ازت یه آزمایش بگیرن که بفهمی مشکل از شماست یا از همسرت. 1 ماه بعد برگه آزمایش رو با دستان لرزان پر از استرس از خانومی که روپوش سفید داشت تحویل گرفتم. خانوم، من چیزی از این آزمایش نمیفهمم، میشه توضیح بدی؟ بله، آزمایشتون میگه که شما هیچ مشکلی از لحاظ باروری نداری. خدا رو شکر کن خانوم. شیرینیش رو هم برامون حتما بیار. حالا چجوری اینو به نوید بگم؟ به سختی بهش گفتم و همون جوری که فکر میکردم. نوید زیر بار نرفت و از اون به بعد زندگی رو برای من تلخ کرد و حاضر نیست که به درمان خودش بپردازه. حالا از شما میخوام که منو راهنمایی کنید چیکارش کنم، چجوری راضیش کنم که بره و درمان بشه. شاید هنوز امیدی هست. صمیمانه به نظرات محترم شما این کاربر عزیزمون نیاز داره. اون رو دلسوزانه و مثل خواهر خودتون راهنماییش کنید. ما ز یاران چشم یاری داشتیم، خود غلط بودن چه میپنداشتیم. تا درخت دوستی کی بردهد، حالیا رفتیم و تخمی کاشتیم. گفتگو آیین درویشی نبود، ورنه با تو ماجراها داشتیم. شیوه چشمت فریب جنگ داشت، ما غلط کردیم و صلح انگاشتیم. ما غلط کردیم و صلح انگاشتیم. تا داستان بعدی مثل همیشه پرشور و پر انرژی همراه رادیو ممنوعه. بمانید.